سلام خدمت دوستان عزیزم، به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال نکات فنی، تحلیل بررسی مارکت و همچنین لایف ترید های روزانه هم باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. امروز چهارشنبه 20 نوامبر 2025 هست و خدمتتون عرض شود که نمادی که من معامله میکنم نماد داو جونز هست و الان حدوداً 20 دقیقه دیگه بازار بورس امریکا باز میشه. طبق روال معمول میخوام که بریم برای بررسی مارکت، بررسی اخبار و ببینیم که در بازار چه خبره، اصلا چه حرکتایی کرده، اخبار چی داریم، تو چه وضعیتی هست بازار. لطفاً با من همراه باشین. خب من طبق معمول اخبار رو بررسی میکنم. خب اخبار امشب خدمتتون عرض شود که صورت جلسه فدرال رزرو هست و اینکه ساعت 7 به وقت بروکر ترامپ صحبت میکنه امشب. حضورتون عرض شود که بله، به خاطر تعطیلی دولت که تا هفته پیش حدوداً پنجشنبه حدوداً 40-45 روز بودش که دولت امریکا تعطیل بود و از پنجشنبه هفته پیش دولت امریکا شروع به کار کرد و اینکه یه سری اخبارهایی که منتشر نشده بود مثل NFP به این هفته انتقال پیدا کرد برای انتشار. حضورتون عرض شود که من حالا این اخبار رو که بررسی میکنیم میارم برای فکر میکنم فردا باشه. بله، فردا خبر NFP منتشر میشه و خبر فوق العاده مهمی است، یعنی یکی از مهمترین خبرهای بازار فارکس و CFD هستش که خیلی تاثیر مستقیم و نوسانات شدیدی رو ایجاد میکنه. بله، و نرخ بیکاری منتشر میشه و همچنین مدعیان بیکاری که فعلا منتشر نمیشه. البته فردا زده ولی خب معلوم نیست که منتشر بشه برای فردا. حضورتون عرض شود که و فردا فوق العاده روز پرنوسانی رو داریم و اینکه خیلی باید مراقب حجمتون باشید، خیلی باید مراقب معاملاتتون باشید، چون در لحظه نوسان‌های شدید میزنه و خیلی مراقب حساباتون باشید. حضورتون عرض شود که امشب هم که خدمتتون عرض کردم صورت جلسه FOMC فدرال رزرو و خیلی خوب بریم به مارکت روی بررسی بکنیم و ببینیم که تو چه وضعیتی هست بازار. من خب توی 2 روز گذشته هم دیروز هم پیروز حالا ویدیوهاش هست میذارم که ببینین، تو هر روزی 3 تا معامله گرفتم که 2 تاش استاپ خورد، یکیش به سود رسید و یه جورایی سر به سر شدم. در مجموع حساب من نشونتون بدم، در مجموع حساب من فعلا با $140 توی سوده. حدوداً خدمت شما عرض شود که نزدیک 3% توی سود هست. من 1% دیگه سود بکنم میتونم که درصد ریسکم رو بیارم بالاتر، یعنی از 0.5% ریسک میتونم بیارمش توی 1% ریسک. خب میبینیم که بازار توی روزانه کاملا نزولیه دیگه، یعنی کف قبلی هم شکونده. این کفی که من مشخص کرده بودم گفتم احتمال داره برسه پیروز، خیلی قشنگ اومد بهش رسید و شکوندش و خدمتون عرض شود که خیلی پرقدرت هم شکوندتش. امروز با یک گپ صعودی باز شده بازار و فکر میکنم که نقطه مهمی که من داشته باشم حضور شما عرض شود که کف روز، یعنی دیروز نه پیروز باشه. این نقطه میتونه توی روزانه نقطه حساسی باشه. البته ما روزانه رو حدودی بررسی میکنیم دیگه، چون تایم خدمتتون عرض شود که کاریمون تایم کوچیکه و حدودی مشخص میکنم دیگه. اینجا هم یه FVG داریم که البته با این حرکت‌های سنگین بازار بعید نیست که خیلی زودم اگر بخواد دوباره حرکت
بزرگی انجام بده برسه سریع به اینها. ولی من فکر میکنم که بازار فعلا نزولی و احتمال داره این کف‌ها رو ببینه. میتونه مهم باشه. توی تایم روزانه خب ما توی لگ بسیار قدرتمند نزولی هستیم. میریم تایم 4 ساعتمون رو بررسی بکنیم. بله، تایم 4 ساعته من این کف‌هایی که مشخص کرده بودم قشنگ نقدینگی‌هاشون رو برداشت، نزدیک این FVG که مشخص کردم رسید، ولی هنوز نفوذی بهش نکرده. احتمال داره که بخواد اگرم صعودی بکنه نفوذ بکنه به این اوردر بلاک بخوره و صعود بکنه به سمت بالا، اگر بخواد صعود بکنه. اگر هم که بخواد بیاد این کفا رو بگیره که باز حالا باید دید که چجوری حرکت خواهد کرد. در حال حاضر نقطه مهم ما این FVG هستش توی 4 ساعته و این سقف، این سقف مهمی که ما داریم. خب یه لگ خیلی شدیدم دارم فکر میکنم که دیگه خیلی نزول کرده. احتمالش هست که بخواد دوباره بیاد این نقدینگی‌های بالا رو بگیره، چون نقدینگی‌های اصلی پایین این کف‌های تقریبا مساوی رو گرفته و این نقدینگی‌های اینجا رو هم گرفته. اگر بخواد نزول بکنه یه نوکی به این بزنه، به این FVG اینجا و حرکت کنه به سمت بالا. خب حضورتون هست. میریم تایم 1 ساعته ببینیم که تایم 1 ساعته چی داریم. خب تایم 1 ساعته یه FVG اینجا داریم که هنوز یه جورایی دست نخورده مونده. FVG هستش و این سقف با هم همپوشانی دارن و این لگمون لگ مهمی هست دیگه توی 1 ساعته که من این کفم مشخص میکنم. این کف و یعنی این رنج حرکتی فعلا در حال حاضر داو جونز هست که میتونه اینجا بازی بکنه، حالا تا بخواد تکلیفش رو روشن بکنه که یا بره بالا یا بیاد پایین. من توی 1 ساعت فعلا تو همین نقطه برام کافیه که بدونم و حالا حرکت دیگه هم بخواد بکنه، حرکت جدیدی بخواد بکنه دیگه نسبت به این سقف و کف باهاش همراه میشم دیگه. ولی فعلا که وسط این رنج تا ببینیم که میخواد چه حرکتی بکنه. میریم تایم 15 دقیقه. توی تایم 15 دقیقه هم حضورتون عرض شود که این سقف و کف برای من مهم هست. این سقف و کف برای من مهمه تو تایم 15 دقیقه که بعدش دیگه سقف مهمی که دارم اینجاست. این نقاطی که برای من مهمه میتونه بیاد اینجا این نقدینگی این پایین رو برداره و بخواد بره بالا. از طرفی هم اینجا با یه تقریبا بله اینجا FVG رو مصرف کرده، یه نوکی بهش زده، این FVG مصرف شده در حد فقط یک تاچ کردن. خدمتون عرض شود که من همچنان این رنج برام مهمه تا بریم ببینیم که تایم 5 دقیقه‌مون چطور هستش، تایم اصلی معاملاتمون. اینجا به دیروز که من معامله کردم بزنین حالا که اینجا هستیم بررسی بکنیم معامله دیروز رو، معاملاتش رو. البته من اینجا مشخص کرده بودم که توی گذشته یه FVG دست نخورده بود که مشخص کرده بودم که حدوداً اینجا بودش که قیمت با باز شدنش اومد یه تاچی کرد این پایینو رفت بالا که من وارد یک معامله خرید شدم. حضورتون عرض شود که اما خب نوسان زیاد بود دیگه. یه موقع هستش که شما چون به خاطر اون درصد ریسکی که دارین استاپتون خب کوچیک میشه، اون بررسی که کردین استاپتون کوچیک میشه، اون نوسان بازار نوسان که داشته باشه دیگه استاپ رو میزنه. ولی اینکه توی معامله دوم هم با شکست کف دیگه گفتم احتمال داره که بخواد ریزش بکنه چون قدرت فروشنده ها خیلی زیاد بود و طبق پلن هم با شکست کف و کندل قدرتمند من وارد شدم که تا تیپی یک بعد از تیپی یکمون هم رفت، میتونستم ریسک فری بکنم ولی خب زیاد دقت نکردم چون معامله کوتاه گرفتم و ویدیو شورت هم گرفتم برای یوتیوب
خدمتتون عرض شود که دیگه دقت نکردم و حالا استاپ دومی هم خورد، ولی خب با سرعت بالاش دیگه من معامله سوم رو وارد شدم و تیپی 2 رو گرفتم و اینکه این فاصله ریسکای من یه مقدار با هم متفاوت شد. این معامله آخری که سود شد یه مقدار ریسکش بیشتر شد و سود ما بیشتر شد نسبت به اون 0.5% که حالا 1%، از 1% بیشتر شد سودم. و حالا این به خاطر اون لحظه سرعت بازار رو یکم کار درستی نبود، باید حتما رعایت بکنم این قضیه رو، ولی خب خدا رو شکر تو سودمون این اتفاق افتاد. اگه توی ضررمون این اتفاق میافتاد از 0.5% بیشتر ضرر میکردیم دیگه، حدوداً بالاتر از 0.5% ضرر میشد. خب بریم ببینیم که 5 دقیقه واسه ما چی داره. خب یه سقف مهم ما که خیلی مهم هست اینجاست، این سقف اصلی لگ اصلیمون هست که اینجا سقف‌های مساوی هم هست که نقدینگی بالاشه و اینجا FVG و این گپی که اینجا هست اینا کاملا میتونه با هم همپوشانی پیدا کنه، یعنی برسه این بالا با قدرت بریزه. در حال حاضر که اینجا هستیم این کف برای من مهمه، این هم که کف روزمون هست قطعا میتونه مهم باشه. این کفی که میگم مهمه ناکنید با اوپن بازار با اوپن روز هم پوشانی داره، پس خیلی میتونه که مهم باشه اینجا، تاثیرگذار باشه که از اینجا بخواد صعود بکنه. این کف روزمون هم هست که میتونه مهم باشه. خب من اینجا دیگه الان برام مشخص شد که توی این نقطه من فروش نمیتونم بزنم، یعنی نمیزنم، ریسکشو نمیپذیرم، به خاطر اینکه اینجا کف‌های مساوی هست و احتمال داره که اصلا اینجا بخواد بره بالا و اینکه فاصلهش اینجا برای یه فروش زدن خیلی کم، چون اینجا خودش نقطه تصفیه حساب کف روزه، احتمالش هستش که اینجا اصلا تصفیه حساب بشه و دوباره بخواد بره بالا. پس اینجا من تو این نقطه ریسک نمی‌کنم. با شکست این کف اجازه باز هم با احتیاط، چون بازم اینجا کف‌های مساوی هست و ولی خب فاصلهش فکر می‌کنم که بله اینجا فاصلهش قابل قبوله، یعنی تیپی 2 رو به من میده یه جورایی، ولی اینجا یه ذره ریسکیه برای من. ولی برای خریدش بالای این کف من خریدار هستم، اگر که تثبیت بده و اون حالا چیزایی که باید ببینم رو ببینم، اون تاییدیه هایی که باید ببینم رو ببینم، میخرم چیزایی که مد نظرمه. همینطور هم اینجا بالای اینجام من خریدار هستم. برای خرید اینجا میتونم اقدام بکنم ولی برای فروش اقدام نمی کنم. این حالا محدودیتی که برای خودم درست میکنم. این سقفمون هم مهم هست و حضورتون عرض شود که این نقدینگی این بالا هست و همین هم ادامه بدین یه خط ترندی میشه که میتونه عکس العملم بهش نشون بده که بخواد از اینجا بریزه، یه همچین چیزی. جا اینجا هم نقدینگی هست، FVG داره، FVG های کوچولو داره ولی میشه که حرکت هایی بکنه. ولی خب ما منتظر میمونیم که ببینیم بازار چه عکس العملی میخواد. خب ما حضور شما عرض شود که ساعتش هم حدوداً 6 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من این 6 دقیقه رو یه استاپی میکنم و مجدد خدمتتون میرسم. بله سلام مجدد خدمت دوستان عزیزم. حدوداً 1 دقیقه دیگه بازار باز میشه. ببخشید من اول ویدیو گفتم 20 نوامبر در صورتی که امروز 19 نوامبر. اشتباه لپی من بود، من عذرخواهی میکنم. خب حدوداً 15 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ببینیم که چه عکس العملی میخواد نشون بده. بله باز شد بازار، ببینیم عکس العملش چه خواهد بود. یه مقدار صبوری باید بکنیم. خب این برنامه ضبط من یه آن قطع شد
من مجدد روشنش کردم. این معامله اول ما هست که ما با بالای این کف وارد معامله خرید شدیم. نقطه ورودمون نقطه ورود بهینه و خوبیه و اینکه باید ببینیم که چه عکس‌العملی نشون میده به این معامله. اگر که بخواد صعود بکنه ولی خیلی پرقدرت داره میاد پایین. بله احتمالش هست که استاپ ما رو بزنه. خیلی پرقدرت. ما صبر میکنیم ببینیم که چیکار میخواد بکنه و این باید ببینیم که بله این برنامه من هی خاموش و روشن میشه. من مجبورم هی دوباره بزنم ولی ببینیم آخر عاقبت این معامله چی میشه. و اگر که خیلی هیجانش بالاست من این معامله رو ریسک فری میکنم فعلا، چون خیلی نوسانش بالاه، تا ببینیم که نتیجهش آخرش چی میشه. باید دید که خیلی نوسان شدیده. بله این برنامه‌ای که برنامه ضبط من هی قطع و وصل میشه، حالا همه چی با هم قراقاتی شد، ولی چه معامله قشنگ و جذابی بود، فوق العاده هیجانی بود این معامله. بعد قشنگ اومد اینجا تیپی ما رو داد و حالا فعلا که داره نوسان میکنه ولی خیلی جای بهینه‌ای وارد شدیم. استاپمون بسیار جای خوبی بود و حتی بهش رسید اما معامله بسته نشد و خدا رو شکر به سود رسون ما رو. و من دیگه بیشتر از این طولانی نمی کنم به خاطر اینکه این برنامه منم یه ذره مشکل دار شده. بله خدمتتون عرض شود که چه معامله جذابی شد امروز. معامله بسیار خوبی بود و ورود بهینه‌ای داشتیم. استاپمون هم جای خیلی خوبی بود و اینکه بازارم با ما همراهی کرد دیگه، یعنی رسید به لبه استاپو بر نداشت و اینکه خدا رو شکر امروز هم به سود رسیدیم. ما حدوداً دیگه 4%مون رو پر کردیم دیگه میتونیم از روزهای بعد درصد ریسکمون رو 0.5% اضافه بکنیم، یعنی با 1% ریسک ما وارد بشیم که بتونیم سرعت رشد حساب رو بیشتر بکنیم و حساب شده بریم جلو. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و اینکه ویدیوها رو به دوستانتون پیشنهاد بدین، کسایی که ترید میکنن ببینن، از تجربیات استفاده بکنن، از حال و احساسات این ویدیوها استفاده بکنن توی تریدهای خودشون، بتونن که استفاده بکنن. حضورتون عرض شود که خب این ویدیوها رو من برای همین درست میکنم که حال و احوال و احساسات من که تو در حال ترید هستم رو ببینید و ببینید که یک تریدر با چه چالش‌هایی روبرو هست. مثلا من دیروز و پیروز 6 تا معامله کردم. از 6 تا معامله‌ای که دیروز و پیروز انجام دادم 4 تاش استاپ خورد، 2 تاش سود شد. البته سودهای من خب 1-2 دیگه، یعنی کلا یر به یر شد یه جورایی، ولی امروز خیلی قشنگ کارو واسه ما در آورد. فعلا این هفته هم روی سودیم و همینه دیگه. میخوام که این حال و احوال و این احساسات رو ببینید شما و توی این تجربیات توی تریدهای خودتون هم استفاده بکنید که مثلا یه موقع همچین اتفاقات میفته شما چی کار میکنید. لطفاً کامنت بذارید، نظراتتون رو بگین راجع به ویدیوها و اینکه خیلی ممنون که با من همراه بودین. امیدوارم که هفته پرسودی رو سپری بکنید. برای فردا اخبار NFP هست و نرخ بیکاری که اخبار فوق العاده مهمی هست
حواستون باشه که حجمتون رو زیاد نکنید و خیلی حساب شده عمل بکنید. تا یه لایف ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.